بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تقدیم میکنم خدمت از آن بیننده. عبیدالله صدیقی هستم، متخصص داخلی اطفال. موضوعی که میخوایم بالاش بحث داشته باشیم سرفه هست. ابتدا تعریفی از سرفه می داشته باشیم. سرفه عبارت از یک عکس‌العمل دفاعی عضویت بوده که سبب خارج شدن میکروب ها و مواد اجنبی از طرق تنفسی میگردد. آخذه های سرفه از بلعوم الا برانش، ساینس های اطراف بینی، کانال گوش و معده وجود دارد و تنبهات سرفه عبارت از درجه حرارت، مواد کیمیاوی، میخانیکی و التهابی تنبیه میگردد. اطفال سالانه 6 الی 8 مرتبه به امتحانات طرق تنفسی علوی مصاب میگردند که اکثرا 2 الی 3 هفته دوام می داشته باشد. هدف ما از امتحانات طرق تنفسی علوی همانا امتحانات گوش، گلو، جوف بینی و ساینس ها می باشد. بر اساس دریافت ها 1/3 اطفال ممکن است که سرفه هایشان به مدت 10 روز دوام بکند و در 10% واقعات الا 25 روز دوام می داشته باشد. بر اساس تصنیف بندی زمانی سرفه ها، ما سرفه ها را به 3 دسته تقسیم می کنیم که عبارت از سرفه های حاد است که کمتر از 2 هفته دوام می داشته باشد، سرفه های مزمن است که بیشتر از 4 هفته دوام می داشته باشد و سرفه های تحت الحاد است که بین 2 الی 4 هفته دوام می کنند. بر اساس علت یا سبب آنها سرفه از اسباب سرفه های حاد و تحت الحاد امتحانات طرق تنفسی علوی، امتحانات طرق تنفسی سفلی، استما، حساسیت ها، مواجه شدن با مواد مخرش تشکیل می دهد. اسباب سرفه های مزمن را سرفه های عادتی است، سرفه های سایکوجینیک است، سیاه سرفه هست، توبرکولوز است، حالتی که معافیت عضویت پایین باشد مانند HIV تشکیل می دهد، استفاده از بعضی ادویه‌جات مانند ایس انهیبیتور، کثافت هوا و مواجه شدن با دود سیگرت می باشد، برانشیت می باشد، برانشکتازیس و غیره می باشد. در مورد تداوی سرفه بدبختانه ما شاهد از این بودیم که اگر طفلی به مدت 10 روز سرفه بکنه یا 15 روز می‌بینیم که از دکترهای متعدد آنتیبیوتیک های متعدد را عرض نمودند که کار درست نمی باشد و ما باید سرفه را بر اساس علتی که سبب سرفه شده و تداوی بکنیم. برای مادرها فهمانده شود که سرفه یک عکس‌العمل دفاعی عضویت بوده و اکثرا در امتحانات طرق تنفسی علوی به وجود میاد که ممکن یک طفل 2 الی 3 هفته سرفه بکنه. تداوی خانگی سرفه عبارت از تجویز کردن عسل است که به مقدار دستی برای اطفالی که بزرگ مسیح به 1 سال هستند. از اطفال کوچکتر از 1 سال هستند عسل تجویز نشه به خاطری که سبب مرض به نام بوتولیسم میگردد و استفاده آنتیبیوتیک ها صرف در حالاتی که سبب سرفه باکتریایی باشد ما میتونیم که تجویز بکنیم مانند سینه بغل باکتریایی. جهت معلومات بیشتر هموطنان ما این ویدیو را هر قدر که میتوانیم شیر بکنیم. سپاس از توجهتان.